کرد. علی آقا، علی آقا، چیه؟ اونجا رو یه چیزی اونجا داره تکون میخوره. اون بر پشت حاجی. برم میبینم. حاجی کجا؟ پشت تو. خیلی خوب، بی سر صدا بهش نزدیک میشیم. یا ابوالفضل عراقی ها به حاجی خبر بده، بگو رو رفتیم. حسین، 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 چیه؟ عراقی ها، زود باش به حاجی خبر بده، عجله کن. باشه رضا، رضا به حاجی بگو عراقی ها، یالا زود. حاجی، حاجی، بله. عراقی ها ها؟ اون بر. کجا؟ اونجا.
8 نفر؟ علی؟ بله. میبینی؟ یه لشکره. چیکار کنیم؟ ما کارمون رو ادامه میدیم تا خدا چی بخواد. سر در نمیارم. با آرایشی که عراقی‌ها کردن معلوم از مدت قبل منتظرمون بودن. حق با توه. حدست کاملا درسته. ولی چطور؟ خیلی خوب. بهترین کار همونیه که گفتم. اگرم خواستن درگیر بشن راهی جز درگیری نداریم. فقط یادت باشه مأموریت ما پاکسازی میناست. به هر قیمتی شده باید موفق بشیم. با امید خدا. اینم بدونید اولین اشتباه شما آخرین اشتباهتون خواهد بود. علی جان، هر چه سریعتر پیکو بفرست به بچه ها خبر بده. چشم. حرکت کن، وقت تنگ مومن. بیام زود باش. سریعتر. مستقیم. برو از این طرف. بپیچ سمت راست. هرچی سریعتر خودتو برسون به پشتیبانی لشکر. بگو نیان. مأموریت لو رفته. عجله کن. چشم علی جان، شما مواظب خودتون باشین. برو، خدا به همراهت. برو به سلامت. را بیاد. رضا، تو از اون طرف. سهراب، تو هم از این طرف. برو.
از اینجا این بیارمه حالت خوب میشه حالت خوب میشه احمد پسر تو یکم درد داری؟ درد داری؟ نه درد ندارم حاجی برعکس احساس خیلی خوبی دارم هیچ وقت فکر نمی کردم شهادت اینقدر شیرین باشه فقط دلم واسه مادرم میسوزه اون خیلی تنهاست خیلی تنهاست به مادرم بگی حلالم کنه شوهر که نداشت بالا سرش باشه تنها من بودم که دارم ترکش میکنم طاقت بیار با بچه ها خداحافظی کنشیم از قول من به مادرم بگی برای من اشک نریزه به خاطر دوری از من بیتابی نکنه قول میدم هر هفته یه سری به خونه بزنم اون میفهمه من چی میگم
کرد. اسلحه‌تو بنداز. بندازش. هرچی دارم هرچی داشتم توی این آبی دریا، هرچی موندم هرچی خوندم واسه دلتنگی دنیا، واسه خوردم از خودم باز کم آوردم، گریه کردم دلو بردم غم آوردم. حالا یک لاله دیگر روی دستان سرد و پر جنسش از حریر و شبنم سهراب شهید شد. هرچی داشتم توی این آبی دریا، هرچی موندم هرچی خوندم واسه تنگی دنیا، واسه خوردم از خودم باز
کردم گریه کردم دلو بردم غمو بردم یه این عالم آدم چرا هیچ کس فکر کس نیست توی این باغ پر از گل چرا غیر خار و خس نیست آخرین سکوت دلگیر چرا پس شکستنی نیست چرا این زنجیر ظلمت از کفم گسستنی حاجی حاجی احمد چه زمان تنها گذاشتی؟ بس دیگه رضا، اگه میخوای روح شاد باشه به فکر انجام مأموریت باش. سعی کن کار رو تموم کنی. نباید بترسی پسرم. نه من نمیترسم. پس آروم بگیر. میخوام یک کم با آقا معلم حرف بزنم. علی آقا، شما باید به هر قیمتی که سهرابم شهید شد بابا. قایق حسینم برگشت تو آب پیدا کردیم. اثری هم از حسین نیست. ما تنها شدیم بابا، تنها. نه ما تنها نیستیم رضا، باور کن. آروم باش دیگه، آروم باش. یا حسین، یعنی هر لحظه ممکنه بچه ها وارد قتلگاه بشن؟ برید عجله کنین علی، باید بچه ها رو با خبر کنین، نذارین دیر بشه. من تنها میرم سید. هر دو با هم باشین، شانستون بیشتره. اینجوری لااقل یکیتون موفق میشین. به هر قیمتی شده باید یه بیسیمگیر بیارین و به قرارگاه اطلاع بدین که منطقه کاملا تحت نظر عراقی هاست. روی چشمم. اما بابا، اما چی؟ مگه خون من رنگین تر از بقیه است؟ ها؟ نه منظور من این نبود بابا. خدا برین، وقت داره میگذره، عجله کنین. تو رو به جان امام برید. شما نباید اینجا تنها بمونی. تنها بمونی.
برو علی، برو. بابا، جان بابا. از دست من که دلخور نشدی پس؟ نه. اگه منو ندیدی این دلتنگی نکنی. چی شد بابا؟ چی شد؟ بیا رضا، بیا. حاجی، حاجی، فکر میکنی شانسی هم باشه؟ نه اینکه فکر کنی برای خودم میگم، نه، اما دلم پیش بچه هاست. ممکنه بیان به قتلگاه. اگه خدایی نکرده علی و رضا موفق نشن با قرارگاه تماس بگیرن، چه اتفاقی میفته؟ دلت با خدا باشه پسرم. علی و رضا حتما موفق میشن. انقدر به دلت بعد راه نده. مطمئن باش همه چی درست میشه. خب بهتره حواست جمع نگهبانیت باشه. هرچی خدا بخواد همون میشه. برو، برو حسن جان. چشم حاجی.
میدونی به من چی میگن؟ جان سخت. کردی من رو کشتی داره. این تویی که باید بمیری. بکن کثافت حرف بزن حرف میزنی یا نه حرف بزن تا ندادم پوستتو بکنم یالا حرف بزن بابا چند نفری کی قرار حمله کنی بگو حرف بزن کثافت ببن نمیزنه کثافت که حرف نمیزنه ها باشه بگیر سرکارت حالا معلوم میشه چقدر طاقت داری بسیجی ظاهرا تعدادشون زیادتر شده. دارن خیلی بهمون نزدیک میشن. باکت نباشه هر چی خدا بخواد همون میشه. بریم. حالا
به بچه ها خبر بدیم. دیگه وقتی نمونده. نه ترس رضا جان، ما حتما موفق میشیم. وقتی ما در محاصره ایم چطوری میتونیم به موقع به قرارگاه خبر بدیم؟ سریعترین راه استفاده از بیسیمه. ولی ما که بیسیم نداریم. چرا داریم؟ اونجاست. بهتره بادگیریتو در بیاری. سنگین باشی میره زیر آب. حالا وقتی امتحان پس دادنه. خب حالا چی میگی؟ حرف میزنی یا نه؟ حرف بزن کثافت! حرف بزن! دیدم پوستتو بکنن. ببر بندازش رو عرشه. بسیار خوب. شاید سر عقل بیاد. ببرینش. تو لیاقت گلوله رو نداری. بهتر زیر شکنجه بمیری. حالا معلوم میشه.
زود باش بیستیب بزن کجا؟ کابینه عجله کن بزن